چرا هرچی آدم زشت و بیریخته رفته یک مرد ثروتمند رو تور کرده، اما تو توانایی اینو نداری که بتونی یه مرد ثروتمند رو جذب خودت کنی. من حنای قصه هستم. توی این ویدیو میخوام باهات در مورد رمز و رازهای جذب مردای ثروتمند به سمت خودت صحبت کنم. اولش بذار یه مقدمه چینی کنم، اینکه پولدار با ثروتمند چه فرقی داره. از نظر من خیلی فرق داره. کسی که صرفاً حساب بانکیش پر یه عالم پول هست ثروتمند نیست. بچه‌هایی که توی خانواده‌های فرهیخته متولد میشن با مفهوم خیلی از چیزا از همون اول آشنا میشن. یعنی این شانس رو دارن که نیمی از علم پدر و مادر رو ببرن جای صحبت راجع به مسائل پیش و پا افتاده در مورد آدم ها، کسب و کار، آینده، موفقیت بیشتر توی این خانواده ها بحث میشه. مراودات با آدم هایی هستش که بالاخره آدم های بزرگی هستن و به بچه از همون اول یاد میدن و یک لول میدن و یک سطح میدن و یه استاندارد برای معاشرت میدن و اینطور نیستش که بالاخره با یک کسی برخورد کنن که ماشین آخرین سیستم داشته باشه و حساب بانکی پر پول داشته باشه و نیازشون و بالاخره اون چیزی که راجع به پول تصور دارن رویا پردازی میکنن باعث بشه که خودشون رو فریب بدن یا فریب بخورن، به سمت اون آدم برن و دلزده بشن. من با آدم‌های خیلی زیادی برخورد کردم. آدم‌هایی که حالا می‌بینی حساب بانکیشون پر پول بوده اما یه نظافت معمولی نمی‌کردن. وقتی که وارد یک محیط می‌شدن، حالا محیط کاری، محیط اداری یا محیط مهمونی، بوی بد میداد بدنشون. هزینه نمیکردن که یک عطر بگیرن، یه حموم برن قبلش و حالا صرف هزینه کردن نبود، اصلا بلد نبودن که به خودشون عطر بزنن یا اعتقاد نداشتن برای اینکه برای خودشون هزینه کنن، شخصیت قائل باشن. یا آدم‌هایی که حالا شاید ظاهرشون بسیار آراسته بود، بسیار مرتب بود و دهن که باز میکردن تو میگفتی وای خدا کاشکی این آدم هیچ حرفی نزنه. این کلماتی که از دهن این آدم بیرون میاد چقدر وحشتناکه، چقدر سطح پایینه. و خیلی ها میگن که حالا مشکلی نیستش، بالاخره ازدواج یا بودن با یک آدم پولدار باعث میشه که خب زندگی ما راحت تر بشه، خیلی سریعتر به رویاهامون برسیم. هیچ اشکالی نداره اگه این بددهنه، بدزبونه، به نظافتش نمیرسه، اخلاق نداره، شعور نداره، تربیت نداره و نمیگن که این آدم فردا مثلا پدر فرزند من میشه، فردا حالا چه رفتاری با من خواهد کرد، چه ارزشی داره اگه پول داشته باشه ولی منو جلوی بقیه خورد کنه. و همه اینها رو زیر پا میذارن و میگن صرف اینکه این آدم پول داشته باشه کافیه. من میخوام یه خاطره رو برگردم و یه خاطره رو تعریف کنم از یکی از همسایه های سالهای پیشمون که حالا مثلا توی یکی از شاخه‌های، حالا نمیخوام دقیق بگم چی کاره بود، کادر درمان بود و همسایه ما بود و ما خیلی وقتا صبح بیدار که میشدیم میدیدیم که کنار در ما یه عالم عدس، پوست خورد شده تخم مرغ ریخته شده و این آدم کرکره در رو که میکشیدیم میخواست باز و بسته بشه، این آشغالا لابلاش گیر میکرد و این آدم اتفاقا خیلی تو کارش معروف بود، ماشینش بنز بود و خیلی احترام اجتماعی داشت، ولی نمیدونم چرا انقدر بیمار طور بود. دیگه واقعا اشک من رو در آورده بود. هر روز بیدار میشدی میدیدی که جلوی در خونت که باز میکنی یه سری چیزا آشغال ریخته و اینا. خیلی دیگه واقعا خسته شدم. رفتم با سرایدار صحبت کردم و گفتم که حقیقت اینه که من این آدم رو اصلا ندیدم، برخوردی نداشتم، آزاری بهش نرسوندم و نمیدونم چرا این کار میکنه. گفتش که خانم فلانی این تفریحش اینه، این هر سری هم که
مثلا از راپله میخواد بیاد رد شه، آشغال سیگار میندازه. یه بار دیدم که مثلا روی دیوار مثلا یه حرف بد نوشته بود برای من و خلاصه خیلی تعجب برانگیز بود برای من که همچین آدمی با این سطح اجتماعی و لول مالی و اینجور چیزا بالاخره رفتارهاش انقدر سمی و آسیب زننده بود. حالا از تمام اینها بگذریم، همه اینا رو بذاریم کنار. ما میخوایم به اصل موضوع بپردازیم و راجع به 5 دلیلی صحبت کنیم که مرد ثروتمند جذب تو نمیشه، نمیتونی جذبش کنی، نمیتونی اون رو اون جور که دوست داری شیفته خودت کنی و میخوای ببینی که مشکل چیه، گره کار از کجاست و تو باید چی کار کنی. بالاخره تو دنیایی که داریم زندگی میکنیم همه ما انتظار داریم که بهترین آدم رو برای زندگی خودمون پیدا کنیم و این بهترین به نظر من بسیار نسبیه و شامل خیلی از خصوصیات میشه. یکی از این خصوصیات هم اینه که از لحاظ مالی آدمی که بالاخره وارد زندگی ما میشه یک ثباتی داشته باشه و بالاخره بتونه یک رفاه نسبی برای ما فراهم کنه و این اصلاً بد و ناپسند هم نیست، به خاطر اینکه ما میخوایم زندگی خودمون رو، عشق خودمون رو وقف اون آدم کنیم و وفادارانه در کنارش بمونیم. یه نکته جالبی من چند وقت پیش خوندم و اینکه بالاخره هر رابطه یک آسیب هست و تو انتخاب میکنی که کدوم آسیب ارزشش رو داره که تو به خودت وارد کنی. بنابراین این ثبات مالی و بخش مالی هم باید یکی از معیارهایی باشه که تو در نظر میگیری. حالا چیکار کنی که یک مرد ثروتمند جذبت بشه و چه ویژگی‌هایی رو تو نداری که آدمای ثروتمند جذب تو نمیشه؟ اول از همه باید اعتماد به نفس داشته باشی. اعتماد به نفس مثل یک دوره، مثل یک مروارید، مثل یک کلیده، مثل یک آهنرباه که آدم‌هایی رو که ارزش دارن، آدم‌هایی رو که میفهمن رو جذب تو میکنه. هیچ زنی رو نمیبینی که همسر خوب داره، همسری داره که سرش به تنش بیارزه از هر نظر و اعتماد به نفس نداشته باشه. اعتماد به نفس تو رو بزرگ میکنه و راه تو رو واقعا توی جامعه باز میکنه. اینکه با یک مردی برخورد کنی و اون حس کنه که تو چقدر متکی به خودت هستی و چقدر برای وجود خودت ارزش قائلی، چقدر عاشق خودت هستی، باعث میشه که خواه نخواه به سمت تو جذب بشه. دومین نکته اینه که واقعا مستقل باشی. تمام مردایی که موفق هستن، تمام مردایی که ثروت واقعی همراه با شعور دارن، به سمت زنایی جذب میشن که مستقل هستن و از نظر بالاخره اجتماعی موفق هستن و یک بخشی از تکیهشون به سمت خودشون هست. من چند وقت پیش داشتم حرفای رئیس جمهور آمریکا رو گوش می‌کردم که راجع به همسرش میگفتش که واقعا زنیه که من رو تحت تاثیر قرار داده، استقلالش، حالا زن بسیار زیبایی هست، زنیه که تو دنیای مد بوده و من این رو خوندم که یک برند آرایشی هم داره که بر مبنای خاویاره و واقعا چقدر من خوشم اومد و دوست داشتم. و جدا از این که همسر رئیس جمهور هست، همسر یکی از پولدارترین مردای آمریکا هست، بیزنس و کسب و کار مستقل خودش رو داره و تکیه کرده رو خودش و یک زنی نیستش که طرف حالا فکر کنه که بخواد اگه بالاخره کنارش نباشه این زن دیگه واقعا همه چیز رو از دست میده. یا جورجیانا که اخیراً یعنی دیروز من خوندم که با رونالدو نامزد کرد، علاوه بر اینکه دختر زیبایی بود، همون اول هم خودش رو جمع و جور کرد، به صورت مستقل وارد دنیای مد و پوشاک شد و درآمد خودش رو کسب کرد. یعنی فکر نکرد که یک آدمی کنار من هست که از نظر مالی جز مردای ثروتمند دنیاست، منم در کنارش هم استفاده میکنم، میرم خوش میگذرونم. در عین حال که خوش گذروند و میگذرونه، در این حال هم کسب و کار و برند خودش رو راه اندازی کرد و در عین حال که از مردش حمایت میکنه، در عین حال که کنارشه، در عین حال که بالاخره یک خانواده ای رو متشکل از بچه‌ها در کنارش تشکیل داده، از نظر اجتماعی و از نظر مالی هم مستقله که این بسیار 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 جذابه و بسیار مهمه.
مردها به ندرت میتونن به زنهایی ظلم کنن که از نظر مالی مستقل باشن، چون وقتی زن از نظر مالی مستقل باشه خودش تصمیم گیرنده است و میتونه تو یک زندگی که آسیب زننده باشه و یک رابطه‌ای که شأن و حرمت اون رو پایین میاره نباشه، میتونه راحتی خارج شه. و مرد اینجایی که واقعا تلاشش رو میکنه که از خودش انسانی بهتر بسازه تا رابطه و زنی رو که براش ارزش داره حفظ کنه. هیچ مردی محترمانه با زنی که حس کنه مجبوره توی زندگی بمونه رفتار نمیکنه. بنابراین تو بعد از اعتماد به نفس به بخش استقلالت هم بسیار بسیار تکیه کن. نکته سوم اینه که توقعات و انتظارات غیر معمولی نداشته باش. بعضی از آدما وارد یک رابطه که میشن انقدر طرف رو تحت فشار قرار میدن و انقدر طرف رو دلزده میکنن که اون آدم ترجیح میده توی رابطه نمونه و از رابطه خارج شه. تو اونطوری نباش، بیشتر تکیه توقع و انتظارت از خودت باشه و به طرفت خصوصیات اخلاقیش و رفتارها و موقعیت کاری و شغلی و بالاخره اطرافیانش احترام کافی رو بذار و اون به اون اجازه این رو بده که حس کنه که تو این آدم رو میفهمی و خیلی توقع زیادی ازش نداری. نکته بعدی اینه که در کنار همه اینها حلقه ارتباطات خودت رو هم بساز، حلقه ارتباطات خودت رو داشته باش، جامعه خودت رو داشته باش که زمانی که تو با این آدم صحبت میکنی حرفی برای گفتن داشته باشی و بتونی راجب خیلی از مسائل تبادل نظر کنی و اون مرد حس کنه که تو واقعا یک وجودی مثلا بالاخره جدا از وجود اون هستی و میتونه در کنار تو رشد کنه، حرفای بیشتری داشته باشه و آدم بهتری بشه. و نکته آخر این که عشق و وفاداری خودت رو خالصانه به طرف نشون بده، نه اینکه مثلا حالا طرف فکر کنه که چون تو پولدار هستی داری مثلا تظاهر میکنی که عاشقشی، خوشت اومده ازش. نه، آدم هایی که واقعا ثروت دارن، آدم هایی که ثروت دارن و در کنارش هم یک ذهن باز دارن بسیار محتاط هستن. اینطور نیست که مثلا فکر کنی که اومدن اینجا که ثروتشون رو به پای زنا بریزن. اونها واقعا حالت چوزی هستن، پیکی هستن، انتخاب میکنن و هر آدمی رو نمیپذیرن. بنابراین به اون آدم ثابت کن اگه واقعا دوستش داری، اگه واقعا این آدم رو میخوای، رنگ و ریا نداشته باش، صادق باش و بهش نشون بده و بهش ثابت کن که این مرد رو به خاطر خودش دوست داری. و حتی یک روز اگه اون ثروت مالی رو نداشته باشه، تو اینطور نیست که بخوای رهاش کنی و بذاری بری و معیارت فقط و فقط برای با اون بودن همین پولش باشه. این اعتماده که به وجود بیاد در کنار رفتارهای دیگه، در کنار استقلالت، در کنار صداقتت، در کنار اعتماد به نفست، در کنار اینکه انتظارات و توقعات خیلی مثلا بیجا و زیاده از حد نداری، باعث میشه که اون آدم قلباً بهت علاقه‌مند بشه. کلاً من فکر میکنم آدم‌هایی که برای زندگی خودشون تلاش کردن، آدم‌هایی که برای رشد خودشون سرمایه گذاری کردن، آدم‌های حساسی هستن و آدم‌هایی نیستن که حالا فقط به خاطر حالا جاذبه‌های جنسی یا چیزایی از این قبیل سمت زنی بیان که میخوان باهاش بمونن. یه نکته خیلی مهمه دیگه هم که داشتم جا مینداختم اینه که ظاهر مهمه، ولی همه چی ظاهر نیست. جز ظاهر خودت، روی رفتارت، روی رشدت، روی شخصیتت، روی حرفهایی که داری با طرف سرمایه گذاری کن. تو باید یک حرفهایی داشته باشی، تو نمیتونی فقط اشوه و ناز و لب و دهن و چش و ابرو باشی. اگه اینطوری باشه 2 سال بعد، 5 سال بعد، 10 سال بعد آدم‌هایی از تو زیباتر، جلوه‌گرتر و طنازتر پیدا میشن و میان روی اون خط طرف
و خیلی راحت تو اون آدم رو از دست میدی. پس باید جز ظاهرت چیزای دیگه‌ای باشه که اون آدم پابندت بشه. حالا من دوست دارم تو هم از تجربیاتت صحبت کنی، نکاتی که تو بر اساس تجربه کسب کردی یا تو فکر میکنی درسته یا فکر میکنی گره کارته یا فکر میکنی به واسطش موفق شدی، برای من و دوستای دیگه توی کامنت ها بنویسی. من تمام کامنت ها رو دونه دونه میخونم و بهشون جواب میدم. اگه کانال من رو دوست داشتی سابسکرایبم کن و همراه هم باش که یک عالم ویدئوی جذاب و صحبت‌های خیلی کاربردی و خوب برات دارم. به امید دیدارت، تا بعد.